پیام‌های جهان شموله که در این موضع خاص به ودیعت نهاده شده است، در این امری که سپهی لوکال داشته است. ما تمام تلاشمون باید معطوف به این باشه که اون پیام‌های جهان شمول رو دریابیم و متناسب با اون سلوک دیندارانه خود رو تنظیم بکنیم. و البته قصه فقط منحصر به اخلاق نمیشه. ببینید نیاز به دین که البته به نزد کسانی که تأمل نظری در باب اخلاق نکردن قبول دارن، دین برای کسی پشتوانه اخلاق خیلی هم خوب فانکشن داره در جامعه. اصلا هم امثال من در مقام گرفتن این فانکشن از دیانت نیست. یادم یه دوستی سالها پیش برای من میگفت که فرض کن که در روز عاشورایی فرض بفرما که مثلا یک کسی سوار ماشین شدی و بعد میفهمی داره شما رو می‌دوزه، میخواد ببره و کیفتو بزنه، جیبتو بزنه، هرچی. میگفت فرض کن حالا بخوای بهش بگی که ببین به لحاظ اخلاقی مطابق با تقریر اول امر مطلق کانت تو این کاری که میکنی با کرامت انسانی منافات داره و این کارت خطاست بخوری. میگو حالا از این که اصلا درگذاری 90% هر کدوم سخنی که با اون بگی جایی راهی به جایی نمیبره، 10% یا 5% هم بخواد فانکشنی داشته باشه، این حرفا رو بزنی که هیچی، مگر اینکه یهو بگی روز عاشوراست امام حسین میزنه به کمرت. ممکنه 5% این فانکشن داشته باشه که اون در یه جامعه دینی که ما زندگی میکنیم بگه حالا واقعا هم شاید یه تلنگری بخوره. ببینید اون همون پشتوانه اخلاق قرار گرفتن دینه. من هیچ منکری نیستم در جوامع دینی مثل ما قطعا اخلاق، قطعا دین پشتوانه اخلاق، اما قصه دیانت و انتظار ما از دیانت منحصر به این امر نیست. شاید مهمترین کاری که دین میکنه افزون بر پشتوانه اخلاق بودن برای کسی، معنا بخشیدن به زندگی، احساس آشتی دادن ما با هستی و کیهان سترق و ستویه و معنا کردن تجربه های باطنی و دینی که ما داریم. این از مهمترین فانکشن هایی است که دیانت داره، افزون بر اینکه پشتوانه اخلاق هم قرار میگیره و در این راستا اتفاقا پیام های اخلاقی و معنوی که در سنت دینی آمده است، فهمش و بازخوانیش در روزگار کنونی به نظر من از طریق این متدها و روش‌های فراگیر در می‌گذرد. ببینید شما فکر مثلا قصه مخاطب بودن رو که ذکر کردم، شما به مخاطبان پیامبر در ذهن به عنوان یک قصه فرضی نظر بکنید، اینا مسئول و مفهوم چه شدن؟ ابتداء احکام فقهی هم بگی که آمده، توضیحات تاریخی که اون بزرگوار میداد، یا اون تبدیل مزاجی که در اثر مواجهه با سخنان پیامبر و حضور در مغناطیس جاذبه وجودی ایشان پدید آمد. آیات مکی رو با این نگاه دوباره بخونید، چند باره بخونید. برخی از مستشرقان آیات مکی رو به 2-3 صنف تقسیم کردن. من یادم سال گذشته که دانشگاه مکمسته کورس اسلام درس می‌دادم، این تقسیم بندی که باری از مستشرقان کردن مبتنی بر تحقیقات تاریخی که انجام دادن رو ذکر می‌کرد. انصافاً دلانگیزه. حالا ما البته عرب زبان نیستیم، اما خب چون زبان فارسی رو می‌دانیم، فارسی و عربی هم آمیخته است، شما همین آهنگین بودن و کوتاه بودن و کوبنده بودن، یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. یا در انتهای آیات 10 اولیه خطاب به مخاطبان، یعنی خطاب به پیامبر بزرگوار اسلام است که از طعنه‌هایی که به تو میزنند درازرده مباش، واصبر علی ما یقولون واهجرهم هجرا جمیلا. اگر به تو طعنه میزنن، اگر تلخی میکنن، به نحو نیکی از اونها فاصله بگیر. مشخصه که خب در سالهای اولیه بعثت ایشان خب با حجم انتقادات که تغییر به اصطلاح خیلی لایت تخفیف ها و
هجمه‌ها و حملات بسیاری مواجه بودند. این دستورالعمل‌های اخلاقی و عرض می‌شود خصوصاً مضامین کیهان شناسانه ناظر به آخرت، اینا پر در آیات مکی و بازخوانی دوباره آنها در روزگار کنونی بار ما رو به لحاظ معنوی و اخلاقی بار می‌کنه. هم قصه اخلاق است که توضیح که عرض کردم، دست کم پشتوانه دینی اخلاق داشتن است و از آن مهمتر یا به همان اندازه مهم قصه آشتی کیهانی، معنا کردن زندگی. ببینید در قرآن آمده است قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. نوعی تبدیل مزاج سمت و سوی زندگی رو تنظیم کردن است. خدا رحمت کنه مرحوم اقبال لاهوری در کتاب احیاء یا ببخشید بازسازی فکر دینی یکی از نکات مهمی که گفته که در آثار جناب مشتری شکستانی هم بروز و ظهور پی کرده، آقای سروش هم از منظر دیگری، این که ما دوباره از قضا باید تجربه نو کردن ایمان رو درباره‌اش سخن بگیم. قصه ایمان به غیب، به ساحت قدسی هستیم. اینا اون نکاتی است که فوق‌العاده مهمه و در کلام دوستان اینها نبود. من میخوام بگم اون نیاز البته که وجود داره و قصه مخاطب واقع شدن و سعی بخشیدن در این معنای مخاطب هم همین کمک شده. در قرآن میخوانیم ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان. ما شنیدیم اون ندایی که در میداد که از پی سخنان و کلام ایمانزا حرکت کنیم. خب در روزگار کنونی چه قولی ایمان افزاست؟ از قضا ریداکشن دین به فقهی که اسباب رمانندگی کسی رو فراهم کرد. به یک جوانی که امروز میخواهد تعلق خاطر دینی پیدا بکنه، شما اگر از نمیگم بالا در کلام دوستان، من دارم روشن میکنم، از دهلیز و دریچه فقه اگر وارد بشید، فرسنگ‌ها این فاصله داره با اینکه سخن از دغدغه‌های وجودی ایمانی که از جنس زیر و زبر شدن هاست، دل آدم خاشع بشه، خاضع بشه. در قرآن هست که مؤمنان کسانی هستند که دلشون در برابر ساحت قدسی هستی خاضع میشه، خاشع میشه. همین آیه‌ای که خواندم رو شما در نظر بگیرید، ما چقدر این نوع تجربه ها رو در زندگی داشتیم. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان. چگونه میشه از مخاطب این کلام واقع شدن سخن؟ اینا اون جراحی ها، حالا نگم جراحی، اینا اون صورتبندی دوباره است که به نظرم تحقق پذیر میکنه تجربه ایمانی رو. شما وقتی راجع به ایمان دینداری در جهان جدید سخن میگید، ایمان رو باید مد نظر قرار بدید، معنا بخشی به زندگی رو مد نظر قرار بدید و اتفاقا مواجهه مکانیکی با تکست و توجه نکردن به مؤلفه ها و مضامین چون تاریخیت و روایتی که این کارو میکنه. من همش فکر میکنم مخاطبان پیامبر چه بود که مسئول کلام ایشون شده. مثلا این آیات ابتدایی مکی یا توسط کل آیات مکی اینها برمیاد. البته ما آیات مدنی هم داریم یا سنت فقهی هم که دوستان گفتن البته که داریم. آنچه که بیشتر مطرح نظر نواندیشان دینی از این حیث یا من در معنای دوم و سوم سکولاریسم گفتم، اینا ناظر به احکام اجتماعی فقهیه. در باب عبادات این سخنان نیست، اما میدونید کاری که میشه کرد از این منظر اگر شما نگاه کنید اتفاقا معنا بخشی به عبادات، یعنی نه تعبدن و از سر صرفاً رفع تکلیف یا نه از سر عادت شخص به عبادات بپردازه، بلکه اون تجربه خضوع و خشوع و توسعاً معنا بخشی به زندگی که خیلی روایت لطیف و دلانگیزی از دینداری رو رقم میزنه میتونه اینجا کمک بکنه فرد. تجربه ایمانی مخاطب امر قدسی واقع شدن و زیر و زبر وجودی رو تجربه کردن و در ریچوال‌های دینی معانی رو یافتن و کاویدن، اینا از اون نکاتی است که کاملا در این روایت از دینداری که در این حال سکولاریسم به معنای دوم و سوم و اول رو مد نظر قرار میده کاملا جا میگیره و شخص اون
دلخوره ها به معنای وجودیش رو میتونه تجربه کنه. و الا اگر قول باشه، اگر صرفاً پای دوگماها، یعنی اعتقاداتی که هیچ نسبتی با احوال وجودی ما نداره و سال میگذره من از این نوع تلنگرها در خود نمیبینم، این خب با معنای ایمان ورزی راستین فاصله جدی داره. شما ببینید مولانا فی المثل در باب ایمان فقط میگم خدمتتون، میگوید که مؤمنان باشد که اندر جزر و مد کافر از ایمان او حسرت کند. خیلی تعبیر لطیفی، یعنی انسان مؤمن چه وقتی که بسط رو تجربه میکنه، چه وقتی که قبض رو تجربه میکنه، چه وقتی دور افتاده، چه وقتی احساس قرابت و نزدیکی میکنه، همه اینها در زمره احوال ایمان و آنچه که لب دینداری رو تشکیل میدهد، چنان که من میفهمم تجربه اصیل از مواجهه با امر بیکران و ساحت قدسی و رازآلود هستی ایمان رو در وجود خود محقق بخشیده است. ایمانی که هم قبض داره، هم بسط داره، هم بالا داره، هم پایین داره. و بعد از عبور و ثبور اون در روزگار کنونی سراغ گرفتن. دوست دیگری هم گفتن که چه قیودی این کار داره. قیودی جز گفتگو و بحث و فحص علمی به نفع بین‌الاذهانی نیست. من داوری غیر از این و بیش از این برای این نوع بازی‌های عقلانی نمی‌شناسم. در باب ایمان و اهمیتش و اینکه مخ و لب دینداریه شما فراوان در متون دینی ما میتوانید ببینید. از قرآن که استشهادات چندی کردم، در سنت عرفانی ما یک لحظه داغم میکشی، یک دم به باغم میکشی، پیش چراغم میکشی تا باشد چشمان من هفت آسمان را بردارم و از هفت دریا بگذرم چون دلبرانه بنگری در جان سرگردان من دزدیده چون جان میروی اندر میان جان سر خرامان منی ای رونق بستان. ببینید این نوع تجربه های وجودی که پهلو به پهلوی ایمان ورزی میزنه و البته خود ایمان هم اصناف داره، شورمندانه، معرفت اندیشانه، از سر طمأنینه، اینها به انضمام تفسیر معنوی از عالم به همراه معنابخشی به زندگی و البته اخلاق و زید و مستظهر به پشتیبانی دیانت دیگر، اینا در مجموع همچنان جایی برای دینداری میگذاره و از قضا همه این گره‌گشایی‌های معرفتی به نظر من در خدمت رفع موانع است که این نوع تجربه‌های اصیل رو فرد از سر بگذارد. بذارید ابیات انتهایی داستان موسی و شبان رو هم به مثابه حسن ختامی بخوانم برای این بحثمون و توضیح اینکه این نوع تجربه‌های وجودی و ایمانی و معنابخشی به زندگی به نظرم بسیار رهگشاست و این رو ما که در دل سنت دینی بالیده‌ایم و پرورش یافته‌ایم جای دیگری به نفع اغلبی افراد پیدا نمی‌کنند. قبل از این اون نکته که راجع به معناکاوی و معنایابی عرض کردم در سنت دینی در باب احکام فقهی و عبادی، ببینید رابطه‌ای که ما با این سنت برقرار می‌کنیم رابطه ساده‌ای نیست که به راحتی بشه از آن گسست. شما چه رابطه‌ای با زبان دارید در زبان فارسی؟ ما حسی که از زبان فارسی می‌بریم از هیچ زبان دیگری نمی‌تونیم. هر چقدر هم که شما اکسپرت باشید، مگر اینکه از اول بایلینگوال باشید یا چند زبان همزمان از زبان بچگی بخونید. حالا من می‌خوام بگم ما یه شناسنامه بیولوژیک داریم، پدر مادر بیولوژیک هر یک از ما. یه شناسنامه فرهنگی هم داریم در یه سنتی بالیده‌ای که از آن به راحتی نمیشه فرد بگسلیم. چطور من و شما مثلا این شعر حافظ رو که می‌خوانیم به بوی نافه‌ای کاخر سواز آن طره بگشاید ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاده. اصناف آرایه‌هایی که او در این تصویر هنری به کار برده است رو دقایق و ظرافش فقط یک فارسی زبان می‌فهمه. با نسبتی که ما با زبان برقرار می‌کنیم که نسبت یونیکیه با گذشته و شناسنامه فرهنگی رو برقرار می‌کنیم. ما در دل یه سنت بالیده‌ایم، چه بخواهیم چه نخواهیم. کار درست و رهگشایی که در اینجا میشه کرد به نظرم پالایش این سنت
در بعد اجتماعیش گفتم احکام فقهی اجتماعی رو چگونه میشه بازخوانی انتقادی و ترجمه فرهنگی کرد برای اینکه همچنان سیر عدالت و نگاه عادلانه و اخلاقی زندگی کنیم. به لحاظ فردی هم ما وقتی که نگاه میکنیم به ریچوال‌ها، خیلی از اینها همچنان در روزگار کنونی قابل اجرا کردنن، اما معانی تازه میشه به اینها بخش، یعنی همون صدق و سویه معناکاوانه و معنایابانه. یکی از اونها آرامش و طمأنینه است. در ابیات پایانی داستان موسی و شبان اگر خاطرتون باشه، وقتی که دوباره بازگشت موسی سمت شبان، او چه گفت؟ میگوید که هیچ ترتیبی و آدابی مجو، هرچه میخواهد دل تنگت بگو، ای معاف یفعل الله ما یشاء، بی محابا رو زبان را برکشم، کفر تو دین است و دینت نور جان، ایمنی و از تو جهانی در امان. من مرادم به این بیت آخر است. ببینید، ایمنی و از تو جهانی در امان از نشانه های دینداری و زندگی مؤمنانه عبارت است از طمأنینه و ایمنی وجودی رو تجربه کردن. حالا هر یک از من و شما ببینید چه نسبتی با این معنی. میگه برو هر چه دلت میخواد بگو، ایمنی و از تو جهانی در امان. هم دیگران از دست تو در امانت و هم خود طمأنینه درونی داری، طمأنینه وجودی و اگزیستنسیه. این محصول اون تجربه ایمانی. من مرادم این است که در این بخش سنت دینی به این معنی برای کسانی که در دل این سنت مالیدن جایگزینی نداره. و البته میشه در باب ریچوال‌ها اهم از باب عبادیات و باب اجتماعیات چنان که عرض کردم همچنان به بازخوانی انتقادی و گره‌گشایی و به کار بستن تفکیک‌های روشمندی همت گمار تا معالاً موانع رفع شوند و فرد بتونه اون تجربه‌های دلانگیز رو از سر بگذراند که مخ و لب دیانت است. اجازه بدید عرایضم رو با ابیاتی از یکی از غرر غزلیات دیوان شمس ختم می‌کنم و روزگاری توأم با آرامش باطنی و تجارب کبوترانه به قول سپهری که برای شما آرزو می‌کنم پایان برسانم. غزل خیلی خوبیه. من بارها در خلوت اون رو خواندم و از تجربه‌های باطنی و ایمانی این مرد حکایت میکنه که میتونه به هر حال در جهت معنا کردن احوال خود یا آرزو کردن پاری از احوال به کار ما بیاره. آه چه بی رنگ و بی نشان که منم، کی ببینم مرا چنان که منم، کی شود این روان من ساکن، این چنین ساکن روان که من. گفتی اسرار در میان آورد، کو میان اندرین میان که من. بحر من غرقه گشت هم در خویش، بوالعجب بحر بیکران که من. این جهان و آن جهان مرامتم، کین دو گم شد در آن جهان که من. گفتمانی به گفتهای خموش، در زبان نامد است آن که من. گفتم در زبان شو در ناید، اینت گویای بی زبان که من. فارغ از سودم و زیان چو عدم، طرفه بی سود و بی زیان که منم. امیدوارم تجربه های کبوترانه و ایمانی که مخ و لب دینداریه و محصول مواجهه با حیرت و بیسویی و بی‌تعلیمی و بی‌کرامگی هستیست نصیب همه ما بشود و طمأنینه وجودی رو تجربه کنیم. اون وقت خلقی هم از دست ما به امان خواهند بود و اون ایمنی که در اخلاق و تنظیم و مناسبات با دیگران هم هست البته برای مترتب میشه و بزرگوار میکنه. همه عزیزان رو به خدا میسپارم. ببخشید که عرایضم به درازا انجامید، اما به مصداق مستمع صاحب سخن رو بر سر ذوق آورد و حجم کثیر سوالات مطروحه
محتم به دراسا انجام بستم. دست شما در نکنه آقای دکتر رومان استفاده کردیم. از طرف قانون فرهنگی رو می‌خواستم یک نکته رو بگم که دوستان سلسله برنامه‌هایی دارن به نام گفتمان دینی که آقای دکتر شروعش کردن. از دوستان اگر کسی به نظرش میرسه امکان داره با سخنرانی در واقع کانالی بزنه و بتونه دعوت کنه، اگه معرفی کنن و دوستان میتونن پیگیری کنن. بنابراین فتح بابی هست، اگه دوستان میتونن این اقدامی بکنن ما کاملا استقبال میکنیم. در خاتمه یک انشاءالله یه با ذکر صلوات ختم جلسه رو